یهودیا زمان ما گفتم دیگه مرگای سیدآباد او یهودیا و سیونیستا اینا فهمیدن ریسرچ کردن باقاعده ما کلیپایش تو کردم داکومنتریش تو کردم منی از دو نکته را اینا توجه میده منی خوشیشتن میگم مسلمانان را زودی بسیار قراری میتونی اینا رو فریب بدی دوکه بدی لیکن ما یک فرقه از مسلمان ها ما مشکل داریم اینها رو داستانی شکست داده نمیتونیم اینها رو داستانی شکست داده نمیتونیم چرا؟ مگه اینا دو فرمولای ما بگیر از اینا دو اصول زندگی گیر از اینا او چیه؟ اینا خودونشی ما نمگم اونا دارو مگه از زبان ازو دشمن ها دارو مگم اونا هم اینا دو چیز دارن یک حادثه عاشورا عزاداری اینا دارن دو اینا ظهور امام زمان علیه السلام دارن حادثه عاشورا اینا حرکت میده اینا را پوش مونه برای از کی؟ برای ازی که اینا به ظهور کسته زمین برای ظهور زمین سازی کنه محمد علی محمد برال صلوات چقدر اینها عزیزان من چقدر اینها کسته توجه دارن طرف مسائل های عمیق پس اینا چیکار کردن؟ اینا این گفتن که مو عزاداری کی بسیار یک مسئله حیاتی برای شیعان است شما تو خیلی کرونا ویروس امات دیگه نه در کل دنیا حتی در شبهای قدر مودیدی توجه کی طرف اسمه توجه کی در شبهای قدر مودیدیم بعضم مو عزاداری امام علی علیه السلام را کردیم لیکن او رنگ و جوش و خروش نبود مثال لیکن شما تو خیلی معجزه حسینه در سراسر دنیا این معجزه حسین و امام و حضرت رسول گرامی اسلام گفته من قلب مؤمنین یک حرارتی است نسبت به حسین که تا قیامت را خاموش نموشه و اخیرا می درشد و مؤمن گرنیزانی من در تمام دنیا با وجود از که لاکداون مسائل ها است مردم نسبت به ابو عبدالله علیه السلام یک جوش و خروش عجیبی دیگه نشود دمنی آستریه ما توخ کردیم گفتیم مثال لاکداون است اونجا کرفیو بود شدید دمنی پیچ که ما تقریر میکردیم اونها یک نوع عزاداری را مثال اختیار کردن گفتن ما در هر خانه خو پرچم سیاه و سجاو منیه از خانه جور منی هر خانه خو را یعنی ما در از این انداز ابو عبدالله علیه السلام را عزاداریش مناو منی خب این عزاداری که امو حیات شیعه منشی پوشیده است این رزانی من اونا مایه چکار نه منشی خرافات ایجاد مونه منشی بدعت ایجاد مونه منشی دایرکشن عزاداری را مبرئوله باید از منبر امام حسین علیه السلام که باید پیام اصلی عزاداری بیان شده اونجا مایه یک دن زاکیر میره یک دن فردی را میره در امام بارگاه پنجابیا میره که او مایه غلط مردم را دایرکشن میده مگه علی علیه السلام خدایه امید دیشو پریشو اینا تمام جنچایه ممکنه که دایرکت نباشه زنجیر دیده نه زنجیر را یک ایسته دو ایسته سه ایسته چهار ایسته ممکنه ده هزارها واسطه دازی زاکر یا فلان نیم ملا کسته بیرسه و مردم را طرف غلط افکار و غلط باطل افکار کسته بگره و متاسفانه ما ایران است مشیه کانفرنس که توجه نمونه این چیز یک خارجی رو میره من معاشره زمو نفاق میندازه تفرقه میندازه تفرقه شیعه سنی میندازه بذایی که خودش پنجاب موره بس بلاد بریس کیه در گردن از مو مردم مشکلات برای مردم ایجاد میشه الان که مو دمنی کاسی رو منی فلان منی امزی بروری موقت برادر اقوام خود زندگی منی بسیار مسالمت آمیز با امن زندگی منی دیده این یکی از راههای غلط عزاداری رو برای دیگه طرف اما در دیگه کارهای عزاداری امام حسین علیه السلام مور دیگه طرف این یهودیا ایرای مای سیکس و غیره فهمیدن از من فهمیدن از اون طرف ظهور امام زمان علیه السلام او هم یک بسیار فرموله بسیار خوب و برای نجات انسان ها برای نجات تشیع بسیار زیاد پر اهمیت است اونا این چیز دو چیز فهمیدن توجه کنید زن من و همزی خاطر در زمانی پرده غیبت که امام زمان در غیبت کبرای یکی از مظاهر و وکیلهای امام زمان علیه السلام او کیه
مراجع نظام مجتهدی نظام اونها ما مجتهدی نظام را اما قدرت و طاقت چیره که بسیار طاقت داره ما میگن یک آیت الله سیستانی رحمت الله علیه بزرگوار دامت برکاتو یک فتوا میده که بسیار خانه داعش را از بین مبره یک فتوا آیت الله العظمای شیرازی بزرگ که صاحب تنباکو میگه که در زمان شاه بابی شاه بوده و زمان بابی شاه کدی انگلند یک روابط تجاری شروع مونه تنباکو میره آیت الله شیرازی بزرگ نه آیت الله شیرازی که مو ایرا مان نداریم آیت الله شیرازی بزرگ این چی کار مونه فتوا میده که از امروز تمام تنباکو که هر کس میگره خرید فروش مونه میکشه حتی سیگریت میکشه او حرامه حتی در خانه شاه قیلون و چیلیم که کشیده میشد میگنی که زنی شاه خدا اخبر من نوکرایشی یا خوارشی از بالد زمین میندازه شاه میگه تو چی کارنی میگه درست من زن تو هستم لیکن من مقلد آیت الله شیرازی هستم این فتوا را که میده آیت الله شیرازی در اتاق نشسته درو گریه مونه شاگردایش میگه که آقا چرا گریه مونی میگه به خاطر از اینکه از این بعد دشمن قدرت و طاقت مرجعیت را مجتهد را فهمید از این بعد اینا مایا مرجعیت را سبک مونن اینا مایا هر دو آدمی که یک دو کلمه خنده مورد امریکا ششته میگه ما از تمام مجتهدین تاریخ اسلام ما اعلمتر هستم مانند کی مانند الله یاری ولی پلید انسان یک تیزا دمنی قومی کارشناسی خانده ماسترز هم نکرده لذا در زمان غیبت از زنیمانی پیغام امام حسین علیه السلام امیه پیغام امام حسین علیه السلام امیه